درس خود را آغاز می‌نماییم از این زندگی نامه صحابگان کرام با بسم الله الرحمن الرحیم و الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، قصه امروزه ما عبدالله ابن حذافه السهمی است. عبدالله ابن حذافه السهمی، عمر ابن خطاب رضی الله عنه که در شأن این صحابه مبارک فرمودند که بر هر مسلمان حق است، بر هر مسلمان حق و لازم است که سر عبدالله ابن حذافه را ببوسد و من باشم، عمر میگوید، و من باشم اولین کسی هستم که این کار را انجام میدهم. پس این قصه رو بشنویم که عبدالله ابن حذافه السهمی چی کارنامه‌هایی در دین اسلام انجام دادند که عمر ابن خطاب خلیفه بزرگوار گفتند که برای هر یک کس حق است که سر عبدالله رو ببوسد و من اولین کسان هستم که سر او را میبوسم گفتند. پس قهرمان قصه ما یکی از صحابگان بزرگ پیامبر صلی الله علیه و سلم است که او را عبدالله ابن حذافه السهمی میگویند رضی الله عنه. تاریخ میتوانست از نزد این مرد هم همان گونه بگذارد که از نزد هزاران و حتی میلیون ها عرب های پیش گذشته رفت بدون اینکه نامی از آنها به یاد گرفته شود یا که بر آنها اهمیت داده شود. اما اسلام بزرگوار برای عبدالله ابن حذافه یک مقام بزرگی را معین ساخت که به دیدار دو ابرقدرت جهان در زمان خود مشرف گردید. دو ابرقدرت جهان را در زمان خود دید: کسری پادشاه فارس و هرقل عظیم روم امپراتور روم. و با هر یکی آن دو حاکم بزرگ واقعی برای او رخ داده بود که تا امروز این واقعی که با عبدالله با این حاکمان بزرگ با همراهی وی رخ داده بود در صحیفه های تاریخ زنده مانده اند و در کتاب ها سطر به سطر نوشته شده اند. واقعه هایی که خاطره روزگار آنها را فراموش نکرده است و زبان تاریخ همچنان آن را برای نسل ها گذاشته است و نقل کرده است. این مرد مؤمن با یک ایمان استوار، جسارت کم نظیر، با عزت نفس توانست که در برابر پادشاهان زمانه بایستد، در برابر بزرگترین ابرقدرت های جهان در زمان خود بایستد و یک صحیفه های درخشان از شرف و منزلت و سربلندی را برای امت اسلامی گذاشته است. رقم های بالایی را مانده است که این قصه عبدالله ابن حذافه السهمی رضی الله عنه می باشد. اما قصه عبدالله ابن حذافه با پادشاهان فارس، امپراتور فارس، در سال 6 از هجری آغاز گردید که در آن سال رسول الله صلی الله علیه و سلم تصمیم گرفتند گروه از صحابگان کرام را با نامه ها به نزد پادشاهان و حاکمان ملت های غیر عرب بفرستند تا آنها را به این اسلام، به سوی اسلام دعوت نمایند و آنها بر این توحید اسلام مشرف بگردند و دنیا و آخرت خود را آباد بسازند. رسول الله صلی الله علیه و سلم اهمیت و خطرناکی این رساله ها را خوب درک میکرد. میفهمید، میدانست که این رساله هایی که به سمع این پادشاهان روانه کرده می شود چقدر بسیار خطرناک هستند و بر این فرستنده ها لازم بود که به سرزمین های سفر کنند که هرگز در پیش به آن سرزمین ها سفر نکرده بودند. فقط نامه های آن بزرگوارها رو در آن زمان شنیده بودند، بس عظمت آنها را، حتی زبان های آن مردم را هم نمیدونستند. از اخلاق و عادت و طبیعت پادشاهان آنها نیز آگاهی کافی هم نداشتند. و از همه مهمتر، آنها صحابگان کرام باید این پادشاهان را دعوت به سوی ترک دین آیین‌های خود، گذشتگان خود دعوت نمایند. دعوت نمودن آنها از دست کشیدن از تکبری، از سلطنت، از نفوذشان و قبول کردن دین اسلام دعوت میکردند. دین فروتنی، دین بیچاره حالی در نزد پروردگار عظیم‌الشان، دینی که پیروانش تا چندی پیش در نزد بعضی از همه حاکمان مردمان آن زمان، حاکمان بزرگوار آن زمان، یک مردمان عادی به این دین میگرویدند. مردمان عادی، مردمان فقیر بیچاره تابع این دین میشدند. و این سفری که رسول الله برای این صحابگان کرام پیشگام نهاد یک سفر بسیار پرخطرناک بود، سفر پر تهلکه بود و یک سفر سرنوشت ساز هم بود.
سفری که هر کس به آن میرفت، هر کسی به سوی آن سفر قدم می نهاد، اما بازگشتن آن هیچ کفالتی نداشت. گویا اینکه کسی که بر این سفر می برآمد گم شده دیگر حساب می خورد و اگر برمیگشت از این سفر دعوت این پادشاهان و این حاکمان این راهبران، اگر برمیگشت فرصت برگشتن برای او نصیب میشد، مثل یک نوزادی بود که زندگی نو را آغاز کرده است. از این رو رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابگان را جمع نمودند و در میان آنها سخن گفتند. پس از حمد و ثنای پروردگار و شهادت به یگانگی او فرمودند که من میخواهم بعضی از شما را به نزد پادشاهان عجم یعنی غیر عرب بفرستم، پس به من اختلاف و مخالفتی نورزید، چنانکه بنی اسرائیل با موسی علیه السلام اختلاف کردند. و صحابگان کرام رضی الله عنهم با کمال آمادگی و تسلیم همگی گفتند ای رسول الله ما هر چی که میخواهی از جانب شما ما میرسانیم، پس ما رو به هر جایی که میخواهی بفرست، ما آماده هستیم. این بود آن صحابگان کرامی که این گونه بر رسول الله جواب میدادند. اما شاید امروز تو بگویی که من هم چنان هم میکنم، من هم آماده هستم. پس امروز بر سنت او تو چنگ بزن و این گونه خود را آماده بساز. و این پاسخ یک نشانه ایمان قوی و یک اطاعت کامل و فداکاری صحابگان گرامی قدر او صلی الله علیه و سلم بود. مردانی که آماده بودند که جان خود را برای رسانیدن پیام اسلام فدا نمایند. آیا تو هم اندکی از این را کرده میتوانی یا کرده ایستاده ای؟ آیا جان فدایی هم داری؟ عبدالله ابن حذافه السهمی نزد کسرای فارس پادشاه فارس رفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم 6 نفر از صحابگان خود را برگزید تا نامهای ایشان را به پادشاهان و حاکمان عرب و عجم بفرستد و برساند. که یکی از این 6 نفری که رسول الله روی خط گرفته بودند، یکی از اینها عبدالله ابن حذافه السهمی است رضی الله عنه، که برای رسانیدن نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم به پادشاه فارس به کسرا انتخاب گردید. خسرو دو عبدالله ابن حذافه خود را برای این سفر بزرگ آماده میکرد. با همسر و فرزندان خود ودا میگفت و به سوی راه قدم میزد. یک بسیار راه درازی را طی میکرد. از کوهها میگذشت، از وادیها فرو می آمد و می برآمد که در این سفر همراهانی نداشت مگر الله سبحانه و تعالی نگهبان و حفظ و حمایتگر او رضی الله عنه بود، مددگار او بود در این راه و سفرش. عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه پس از طی نمودن مسافه زیاد بر سرزمین فارس رسید و در آنجا اجازه ورود به نزد پادشاه را درخواست نمود و این هنگام درباریان خبر دادند که فرستنده محمد صلی الله علیه و سلم است و یک نامه برای پادشاه نیز آورده است. و هنگامی که این خبر به کسرا رسید، امر کرد، فرمان داد که یک تالار بزرگ و با شکوه را برایش آماده بسازند و او را بر آنجا بیاورند. سپس اشرافیان و وزیران و بزرگواران فارس را به مجلس خود دعوت نموده همه را در آنجا حاضر نمودند. و پس از آماده شدن مجلس، کسرا اجازه داد که عبدالله ابن حذافه به حضور او درآید. یعنی خود را یک بسیار با شکوه و پرعظمت کردند. وزیران و گنرالان و همه کس را حاضر کردند و سپس او را راه دادند. و در این لحظه این صحابی جسور رضی الله عنه که تنها با ایمان و توکل مسلح شده بود، نه عراق اسلحه چیز دیگری، وارد مجلس پر از شکوه و حشمت یکی از پرقوت‌ترین پادشاهان جهان وارد شد. اما عبدالله نماینده پیامبر الله صلی الله علیه و سلم بود که پیام حق را با خود می آورد. یک پیامی که به زودی این سرنوشت این مجلس را تماما و با کل تغییر می دهد. عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه به حضور پادشاه کسرا پادشاه فارس وارد شد. او یک لباس ساده و عادی عرب ها رو بر تن داشت. یک جامه غفص، یک روپوش خاکسارانه پوشیده بود و در ظاهر هیچ نشانه از زیر و زبر و زیب و زینت پادشاهان و اهل دربار نداشته بود. یک عادی بود، اما در پس این سادگی یک شخصیت نهفته بود. یک شخصیت در پس این سادگی پنهان شده بود که از عزت اسلام و بزرگی ایمان سرشار شده بود. یک قامت بلند و راست، سرش بلند و قلبش پر از اعتماد به الله سبحانه و تعالی بود.
و در وجودش یک شأن و شرف مردانگی و اسلام جوش میزد و در دلش نور ایمان میدرخشید. همین که پادشاه فارس او را دید، به یکی از این خدمتگزارانش اشاره کرد که نامه را از دست عبدالله بگیرد. نامه فرستنده پیامبر صلی الله علیه و سلم را از دست عبدالله بگیرد. اما عبدالله با یک جسارت بزرگ گفت: نه رسول الله صلی الله علیه و سلم به من فرمان دادند که نامه را شخصا به دست تو بسپارم. شخصا این نامه را به دست تو بسپارم و من هرگز فرمان رسول الله صلی الله علیه و سلم را سرپیچی نخواهم کرد. این هنگام کسری به اطرافیانش گفت: او را بگذارید نزد من بیاید، بماندش نزد من بیاید. این هنگام عبدالله پیش رفت و نامه را مستقیما به دست پادشاه سپارید. این هنگام کسری کاتب عرب زبان از اهالی حرا را فرا خواند، فریاد کرد و امر کرد که نامه را باز نموده آن را برایش بخواند. این هنگام کاتب نامه را کشید و با خواندن آن نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم به کسری پادشاه فارس و خواندن آن آغاز نمود. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشنده و بی‌نهایت رحیم. از محمد فرستنده الله به کسری بزرگ فارس. سلام بر کسی که راه هدایت را پیروی کرده. سلام بر کسی که راه هدایت را پیروی میکند یا که پیروی کند. اما هنوز هم این قسمت نامه خوانده نشده بود که غضب کسری این پادشاه فارس علنگه زد و چهرهش هم سرخ شد و رگ‌های گردنش از خشم ورم کرد و تنها سبب غضبش این بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم در نامه اول نام خود را آورده بود، بعد نام کسری را، بعد نام پادشاه فارس را. این تکبری این پادشاه را سخت به خشم آورد و بدون اینکه ادامه این نامه را بخواند یا مضمون آن را بفهمد، این نامه را از دست کاتب کشیده گرفت و پاره پاره کرد و در حال از غضب فریاد میزد و میگفت: آیا این شخص به من چنین مینویسد؟ آیا این شخص به من چنین مینویسد در حالی که او بنده من است؟ چون جهان را زیر تصرف خود داشتند. بعداً فرمان داد که عبدالله ابن حذافه را از مجلس او خارج کنند، سرش کنند، بیرونش کنند. جهان را در دست داشتند، اما این پادشاهان و حاکمان حتی یک حصه جهان را در دست ندارند. اینقدر کبر و غرور و تکبر در آنها است. سپس فرمان داد که عبدالله ابن حذافه را از مجلس خارجش کنند. این صحابی جسور را از دربار بیرون کردند. اما عبدالله وظیفه خود را به کاملی انجام داده بود. پیام رسول الله صلی الله علیه و سلم به ترس و هراس به یکی از پرقوت‌ترین پادشاهان جهان رسانید و در این راه حق از هیچ کسی هم نترسیده بود. پس این منظره یک نمونه روشن عزت مسلمانان است. شخصی که با الله توکل کننده است در نزد هیچ پادشاه و قدرت دنیا سرخم نمی کند. عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه از مجلس کسری یا خسرو دو بیرون آمد، در حالی که نمیدونست که الله سبحانه و تعالی برای او چی تقدیری را مقرر کرده است. نمیدونست که سپس الله برای او چی تقدیری را مقرر کرده است، چون هیچ کسی از نزد از پادشاهان زنده بر نمیگشت. آیا کشته خواهد شد یا که او را اجازه میدهم که آزادانه به وطنش برگردد؟ حالش چی میشده باشد؟ چی کار میکرده باشد؟ اما بعد از لحظه به خود گفت: قسم به الله برای من مهم نیست. قسم به الله که برای من مهم نیست که بعد از آنچه به سرم آید، وقتی که من وظیفه خود را انجام دادم و نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم را به پورگی رسانیدم. این سخن او از ایمان قوی و اخلاص بزرگ بیانگر است و شهادت می‌دهد. و هدف عبدالله این تنها اجرای امانت رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، نه حفظ جان خود. سپس به مرکبش سوار شد و راه بازگشت را پیش گرفت. سپس بعد از مدت غضب کسری فرو نشست، پس شد و او امر کرد که عبدالله را دوباره به حضورش بیاورند. ولی وقتی در جستجوی او شدند دیگر او را نیافتند، دیگر او را پیدا نکردند و درباریان در شهر و اطراف آن او را جستجو کردند، اما اثری از وی پیدا نکردند. حتی گروه‌های در راه عربستان فرستادند، راه عرب، ولی معلوم شد که عبدالله الکی از آنها پیش گذشته است و راه خود را ادامه داد. وقتی عبدالله به مدینه رسید، تمام واقعه را به رسول الله صلی الله علیه و سلم نقل کرد، از جمله اینکه کسری نامه مبارک ایشان را پاره پاره نمود در حالی که او را نخوانده و هنگام شنیدن این خبر پیامبر الله صلی الله علیه و سلم تنها
همین دعا را کرد: اللهم، پروردگارا، ملک او را پاره پاره بگرداند. پروردگارا، ملک او را پاره پاره نما. و واقعا این واقعه همان گونه ای که پیامبر دعا کرد همان گونه هم شد. الله متعال این سلطنت پادشاهی کسری را از بین برد. دولت بزرگ فارس را از بین برد، فرو پاشید و قدرت آن شکست و فرو ریخت و دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم در حقیقت بر حقیقت پیوست و این هم یکی از نشانه های راستی رسالت او صلی الله علیه و سلم بود. این بیانگر است که دعوت اسلام باید به همه مردم رسانده شود، حتی اگر پادشاهان و صاحبان قدرت هم باشند. و مؤمن وظیفه دار است که امانت را کاملا اجرا کند، نوبسته از نتیجه آن بر نتیجه آن هم نظر نکند. عزت مسلمان در ایمان است، در توکل و فرمانبرداری از او سبحانه و تعالی سرچشمه میگیرد و ترس از مردم نباید انسان را از گفتن حق باز دارد و تقدیری بنا در دست الله سبحانه و تعالی است، نه در دست پادشاهان، نه صاحبان ملک. و تمام بی‌حرمتی ها این از تکبر و سرکشی سر میزند، تمام تکبری ها. و دعای پیامبر صلی الله علیه و سلم که انجام یافت، این هم دولت بر نبوت او می‌نماید و صحابگان کرام برای دین الله سبحانه و تعالی از حفظ جان خود و از خطرها می‌گذشتند. و مؤمن باشد پس از انجام وظیفه نتیجه را به الله سبحانه و تعالی واگذار هم می‌کند. اما این قدرت‌های دنیوی در برابر قدرت الله سبحانه و تعالی هیچ ارزشی هم ندارد. اما این کسری با پاره کردن نامه رسول الله صلی الله علیه و سلم قانع نشد. این نامه‌ای که آن را پاره کرد و به زمین پاشید به آن قانع نشد و او به یکی از نمایندگان خود که در یمن بود که بازان نام داشت نامه فرستاند و بر او فرمان داد و فرمود که به نزد آن مردی که در حجاز حضور دارد یا در حجاز در سرزمین حجاز حضور کرده است، دو مرد نیرومند و قدرتمند و شجاع را و با قوت را از جانب خود بفرست و بر آنها سپارش بده که او را یعنی محمد صلی الله علیه و سلم به نزد من بیاورند. و این مرد بازان که حاکم یمن بود از جانب فارس بود. آن سرزمین ها زیر تصرف فارس قرار داشت. بازان فرمان پادشاهش را اجرا کرد و او 2 نفر از بهترین و عاقل‌ترین مردان خود را انتخاب نمود و آنها را به سوی مدینه منوره رهسپار کرد، فرستانید. و همچنین یک نامه به رسول الله صلی الله علیه و سلم هم داد که در آن از ایشان طلب کرده میشد که بدون تأخیر همراه این 2 نفر به نزد کسری روند، یعنی که رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما بازان تنها برساندن این نامه بسندگی نکرد و او همچنین با این 2 نماینده سپارش داد که در باره محمد معلومات بیشتر جمع آوری کند که بفهمند اصلا این شخصیت کی است، یعنی که اخبار و حالت محمد صلی الله علیه و سلم را با دقت بیاموزند و آن دعوت که بر سوی آن دعوت می نماید اون را تحقیق نمایند، از اخلاق، رفتار و آداب و نفوذ او هم پیگیر شوند و هر چی که از او فهمیدن با طور دقیق بر بازان گزارش بدهند. این را طلب کرد. با همین 2 نفر به راه برآمدند تا به مدینه منوره هم رسیدند. اما آنها نمیدونستند که در همین روزها واقعه بزرگ در قصر کسری رخ داده است. یک واقعه‌ای که به زودی حقانیت رسالت محمد صلی الله علیه و سلم را آشکار خواهد ساخت و سرنوشت فارس را دیگرگون هم خواهد کرد. پس آن 2 فرستنده بازان با شتاب راه خود را ادامه دادند تا به شهر طائف هم رسیدند و در آنجا با گروهی از تاجران قریش واخوردند و از آنها درباره محمد پرسان هم شدند. تاجران گفتند که او در یثریب در یمن قرار دارد، از اهل یمن است و سپس تاجران به سوی مکه رفتند و از شنیدن این خبر که کسری پادشاه فارس و بازان پادشاه یمن از محمد پرسان هستند او را میخواهند شاد و خرسند شدند و آنها زود برگشتند بر مکه مکرمه بر اهل قریش که دشمنان سرسخت پیامبر مژده میدادند و میگفتند خوشحال باشید ای مردم، خوشحال باشید که کسری به مقابل محمد برخاسته است و از شما باشد بزودی از شر و بدی محمد رها خواهید یافت. اما آن 2 نماینده باشد راه مدینه منوره را پیش گرفتند. وقتی که در مدینه در آنجا رسیدند به حضور رسول الله صلی الله علیه و سلم در آمدند و نامه این بازان را به ایشان بر رسول الله سپردند
و سپس گفتند که پادشاهان کسرا خسرو دو به حاکم ما بازان نامه نوشته است که کسانی را نزد تو بفرستند تا تو را به نزد او به نزد کسرا ببرند یا که بیاورند و ما باشیم نماینده بازان برای همین آمدیم. اگر با ما بیایی ما در نزد کسرا تو را به نیکی یاد میکنیم، یکی از تو تعریف تفصیل نمیم، از تو حمایت نماییم. شاید از آزار و اذیت رساندن تو ای محمد دست بکشد، اما اگر رد کنی و با ما نیایی و سرپیچی و سرکشی نمایی، تو قدرت او را و شدت او را و سختگیری او را خوب میدانی، یعنی پادشاه فارس را. و این کسرا یعنی پادشاه فارس میتواند هم تو را و هم قومت را همگی را در یک لحظه نابود بکند. وقتی که این سخنان را از نماینده بازان از طرف یمن شنید، تبسم کرد و فرمود که امروز به جای اقامتتون برگردید، یعنی به جای استراحتگاهتون برگردید، استراحت نمایید و فردا باشد به نزد من بیایید. و روز دیگر شد آنها به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند و پرسیدند آیا خود را برای رفتن به نزد کسرا آماده کرده ای؟ آنگاه رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن گفتند که آنها را در حیرت انداخت. یک سخنی را گفت که آنها در دهشت و در حیرت انداخت. رسول الله فرمود که شما بعد از امروز هرگز دیگر کسرا را نمیبینید و الله سبحانه و تعالی او را هلاکت کرد، او را به هلاکت رسانید. پسرش باشد او را در شب فلان در ماه فلان به قتل رسانید. از دست پسرش به هلاکت رسید، پسرش او را کشت. آن دو نفر این نماینده ها با یک حیرت و یک عجیبیت به چهره پیامبر نگریستند و یک آثار تعجب در سیمایشان آشکار بود. گفتند آیا تو ای محمد میدونی چی گفته ایستاده ای؟ آیا ما این سخن را به بازان برسانیم؟ رسول الله فرمودند که بله، به او خبر بدهید و اینجا بگوید که دین من که بر آن برگزیده شده ام بر هر جای خواهد رسید، به ملک کسرا هم خواهد رسید. اگر تو امروز اسلام را قبول کنی، بر آنچه که تو امروز در اختیار تو هست، در اختیار داری، باقی میگذارم و تو را حاکم و راهبر و سردار قومت قرار میدهم. این خبر در حال گفته شد که مدینه از مرکز فارس هزارها کیلومتر دور بود و هیچ راهی وجود نداشت که این خبر به طور عادی بر رسول الله صلی الله علیه و سلم هم برسد. و بعدتر معلوم گردید و معلوم شد که واقعا پسر کسرا پدرش را به قتل رسانده است. در همون شب، در همون تاریخ او را به قتل رسانده است. وقتی که این خبر به بازان رسید و حقیقت آن آشکار شد، او فهمید که محمد فرستنده حق الله است. برای همین او و بسیاری از فارسیانی که در یمن، در سرزمین های یمن مقیم داشتند، اسلام را در حال قبول کردند و پذیرفتند. چون این واقعه یکی از نشانه های روشن نبوت رسول الله صلی الله علیه و دلیل های آشکار بود از جانب الله سبحانه و تعالی بر پیامبر الله صلی الله علیه و سلم و همچنین نشان می‌دهد قدرت و سلطنت های بزرگی جهان در مقابل اراده الله سبحانه و تعالی هیچ ارزش هم ندارد، هیچ قدر و ارزش هم ندارد. آن دو نماینده به نزد رسول الله صلی الله علیه و برگشتند، از نزد او برگشتند، یعنی که به نزد بازان بر یمن و حضور بازان هنگامی که رسیدند تمام سخنان پیامبر را بر بازان بر آن حاکم نقل کردند. و بعد این شنیدن بازان خبر داد و گفت که اگر آنچه که محمد گفته از حق باشد پس او واقعا پیامبر است. اگر چنین باشد ما بعداً درباره او یک قرار خواهیم گرفت درباره سخنان پیامبر. و بازان منتظر ماند تا حقیقت این خبر معلوم بگردد. دیری نگذشته که نامه از جانب پسر کسرا به دست او رسید و در آن نامه چنین نوشته شده بود: اما بعد من کسرا را کشتم، او را تنها برای انتقام از قوم خود به قتل رساندم، زیرا او یعنی کسرا کشتن اشراف آنها را حلال شمرده بود، یعنی مردم را، زنان آنها را اسیر کرده بود و مالهای آنها را غارت هم کرده بود. پس وقتی که این نامه من به تو میرسد، یعنی به بازان، از مردمی که نزد تو هستند برای من بیعت و اطاعت بگیر، یعنی از این بابت تو را پیروی نما و آن مردمی که هستند با همراهی تو در زیر دست تو، در زیر مالکیت تو، از آنان بیعت بگیر که من را همگی اطاعت نمایید. همین که بازان این نامه رو هنگامی که خواند دیگر هیچ شکی در دلش نماند و در حال دریافت که خبری که محمد صلی الله علیه و سلم داده بود حقیقتا از جانب الله آمده است.
و چنین خبر را جز پیامبری حق کسی گفته نمیتواند. از این خبر از این رو نامه را در حال کنار گذاشت و در حال اسلام خود را اعلام کرد و کلمه شهادت را بر زبان راند و گفت که من اسلام را از این بابت قبول کردم و پذیرفتم. و بعد از او گروه های زیادی از فارسی زبانان فارسیانی که در یمن زندگی میکردند نیز اسلام را پذیرفتند و به صف مسلمانان نیز گرویدند. پس راستگویی پیامبر صلی الله علیه و سلم با این واقعه هایی که ثابت گردیده است، پیشگویی قتل کسری یکی از نشانه های نبوت رسول الله صلی الله علیه و سلم بود و انصاف حقیقی انسان را به حق میرساند، چنانکه بازان حقیقت را پذیرفت و هر کس که در نفس خود انصاف را پیشه نماید همیشه به سوی حق میرسد. اما غرور و سرپیچی و سرکشی و تعصبیت به شخص و به شیخ و به اشخاص انسان را کور میگرداند. چون یک واقعه، یک مسئله، یک چیز سبب هدایت بسیاری از مردم میتواند باشد، اما یک سرپیچی و سرکشی، یک غرور، یک تعصبیت انسان را از حق دور میسازد و قلبهای ما مردمان در دست الله سبحانه و تعالی است. دشمن میتواند که بزودی بر دوستان دینی تبدیل بیابد و اسلام با دلیل است، با کتاب و سنت است، با حکمت و حقیقت پهن می شود و نه با مجبوریت. در طول اینقدر سالها چقدر پادشاهان و چقدر سلطنت ملک ها از بین رفتند، اما دین الله سبحانه و تعالی تا حال باقی مانده است و حقیقت را کسی نمیابد مگر اینکه از روی عدالت و انصاف نفس خود نظر نماید و پیروی کند. و هدایت بازان سبب اسلام آوردن بسیاری از فارسیان یمن گردید. و رسول الله صلی الله علیه و سلم حق است و اسلام به جایهای رسید که پیشتر زیر حکم کسری بودند، حتی فراتر از آن هم پهن گردید. سبحان الله. آن نامه‌ای که کسری آن را با تکبر پاره کرد سبب فرود از بین رفتن سلطنت او و هدایت هزاران هم گردید. این سنت الهی است. حق را بالا میبردارد و باطل را پایین میکند. حق نیرومند بگردد و پرقوت و سرش بالا باشد. این بود قصه دیدار عبدالله ابن حذافه السهمی رضی الله عنه با خسرو دو پادشاه فارس. اما دیدار او با هرقل عظیم روم، امپراتوری روم، باز هم عجیبتر است، باز هم بسیار عجیبتر است. و این واقعه باشد در زمان خلافت عمر ابن خطاب رضی الله عنه رخ داد. واقعه واخوری عبدالله ابن حذافه السهمی رضی الله عنه با هرقل عظیم روم. در سال 19 از هجری حضرت عمر رضی الله عنه لشکری برای جنگ با رومیان فرستانید. در میان سربازان آن لشکر عبدالله ابن حذافه نیز حضور داشت. در آن وقت قیصر روم از اخبار مسلمانان و سرزمین آنها آگاه شده بودند. به او رسیده بود که آنها دارای ایمان قوی، عقیده استوار و آمادگی کامل برای فدا کردن جان خود در راه الله سبحانه و تعالی می باشند. از همین خاطر قیصر از شجاعتمندی آنها، از جسارت آنها که خود را در راه مرگ میپرتایند در دهشت و در حیرت افتاده بود. برای همین به سربازانش دستور داده بود که اگر از مسلمانان اسیر گرفتید آنها را قتل نکنید، اگر اسیر از مسلمانان در شما به دست افتاد او را نکشید بلکه نزد من بیاورید. او میخواست، قیصر روم میخواست این مردمی را که با چنین ایمان و استواری مشهور شده‌اند آنها را از نزدیک ببیند که اینا چگونه بشریت هستند، چگونه آدم هستند اصلا. و تقدیر الله چنان شد که عبدالله ابن حذافه السهمی رضی الله عنه در یکی از نبردها بر اسارت رومیان افتاد و سربازان رومیان او را به نزد امپراتوری خود بردند و گفتند این مرد از صحابگان رسول الله صلی الله علیه و سلم و اولین پیروان دین اوست و او در اسیری ما، اسارت ما افتاده است و ما او را باشد نزد تو با فرمان تو آوردیم. همین طور این صحابه جسور بار دیگر در برابر یکی از بزرگترین پادشاهان جهان قرار گرفت، اما این بار آزاد و فرستاده نشده بود بلکه اسیر شده بود و با وجود این روح او آزاد بود، ایمانش استوار بود و قلبش پر از سرشار عزت و احترام بر اسلام بود. و اکنون یکی از زیباترین و تأثیر بخشترین صحنه‌های تاریخ صحابه در اینجا آغاز می‌گردد. بعد اسارت افتیدنش
پس از آن که عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه همه تهدیدهای قیصر رو رد کرد، این امپراتور روم، قیصری روم، به همان کمان زنان، به تیر زنان، تیرپرتایان امر کرد او را بر اسارت گرفتن و زیر نشان قرار دادن و گفت که او را در زیر پایش با تیرها بزنید، به او نرسانید، نه در اطراف زیر پایش با تیرها بزنید. آنها از هر طرف او را تیرباران میکردند، با نیزه ها و با تیرها و با پیک ها و هر چیز دیگری به نزد پای او، به اطراف او. و در این زمان قیصر او را دعوت نمود به سوی نصرانی شدن که از دین خود باز بگردد و دین نصرانیت را قبول نماید و بپذیرد. اما عبدالله با سرشاری پر از ایمان هر باری که بر او پیشنهاد میشد رد میکرد. هر باری که بر او پیشنهاد میشد دینش باز هم استوارتر میشد. وقتی قیصر دید که با این راه ها بر اون به مقصد خود نمیرسد، امر کرد که او را به چوب دار برسانند، در چوب دار آن را قرار بدهند. سپس یک دیگ بزرگ را آوردند و در آن دیگ روغن را ریختند و آن دیگ را آتش افروختند. چنان آتش در آن دیگ افروختند که آن دیگ می جوشید، آن دیگ روغن می جوشید. و سپس در حالی که عبدالله ابن حذافه در اسارت بود، در نزد آن دیگ قرار داشت با جمعی آن بزرگان، آن دیگ که از جوشیدن قرار نمی گرفت، 2 نفر از اسیران مسلمانان را آوردند. یکی را با فرمان قیصر در داخل آن دیگ جوشان انداختند، پرتافتند. در پیش چشمان عبدالله، یعنی عبدالله میدید که گوشت بدن آنها، گوشت بدن آن اسیران چگونه از استخوان بدن آنها جدا شده ایستاده است در داخل این دیگ جوشان. این صحنه دهشتناک را عبدالله با چشمان خود میدید، با اسیران مسلمان چگونه رفتار دارند. سپس قیصر به سوی عبدالله بازگشت و گفت نصرانی شو، یکی دین نصارا را قبول نما، بپذیر. اما او از پیشتر دیده قویتر شد و رد قویتر هم نمود. وقتی که قیصر در این هنگام کاملا دیگر ناامید شد، سپس فرمان داد قیصر که او را هم بر این دیگ پرتایند، بر این دیگ جوشان. و هنگامی که عبدالله را به سوی دیگ می بردند، اشک از چشمانش جاری شد، گریه می کرد، دیده اش پر از اشک شد. وقتی که این حالت را در چهره عبدالله دیدند، سربازان در حال به سوی قیس گفتند که او گریه کرده ایستاده است. در این هنگام قیصر گمان برد که از مرگ ترسیده ایستاده است، دیگر از مرگ می ترسد. از این رو فرمود که او را به نزد او بیارند، برگردانند. وقتی که عبدالله را آوردند، قیصر باز پیشنهاد کرد بر او نصرانی شو، اما او رد کرد. آنگاه قیصر گفت وای بر تو، اگر از دین خود بر نمیگردی پس چرا گریه میکنی؟ گریه برای چیست؟ این هنگام عبدالله یک جواب داد که تمام مجلس را در حیرت انداخت. از قیصر تا سرداران و تمام سربازان همه در دهشت و در حیرت افتادند. عبدالله فرمود که گریه من از ترس مرگ نیست، گریه من از ترس مرگ نیست. من با خود اندیشه کردم، فکر و اندیشه نمودم که حالا الان مرا در این دیگ می اندازید که تنها یک جانی که دارم در راه الله سبحانه و تعالی قربان می شود. من آرزو کردم که با شماره همه مویه های بدنم جان می داشتم و همه آنها را یکی پسی هم در راه الله سبحانه و تعالی فداکاری میکردم. این جواب تمام آن مجلس را در دهشت و در حیرت افتاد، چون این سخنان از ایمان سرچشمه گرفت که هیچ شکنجه و هیچ تهدید آنها را نمیشکست. قیصر که این استواری این مرد را دید حیرت انگیز شد، در حیرت افتاده بود و گفت یا تو حاضر هستی که سری من رو بپوسی من تو رو آزاد نمایم؟ فقط سر میبوس من تو رو آزاد میکنم. عبدالله این هنگام پرسید که تنها من رو میخوای آزاد نمایی یا که تمام این اسیران مسلمان هایی که زیر دست تو افتادن همه آنها رو آزاد میکنی؟ قیصر این هنگام گفت تو رو و همه اسیران را آزاد مینمایم. عبدالله میگوید که با خود گفتم این دشمنی که دشمن الله هست، اگر بوسیدن سر او سبب آزادی من و همه اسیران مسلمان گردد، پس در این کار برای من هیچ زیانی نمیرسد. سپس بعد میگوید که به نزد قیصر رفتم و سرش رو بوسیدم و در نتیجه قیصر فرمان داد که همه اسیران مسلمان را جمع کنند و همه را با عبدالله ابن حذافه سپاریدند تا آزاد شوند. هنگامی که عبدالله ابن حذافه با اسیران آزاد شده به مدینه برگشتند و خبر بر عمر ابن خطاب رضی الله عنه رسید. حضرت عمر رضی الله عنه از این واقعه بسیار شاد شدند و گفتند که بر هر مسلمان حق است که سر عبدالله ابن حذافه را بپوسد و من اولین کسی هستم که این کار را انجام میدهم. سپس عمر ابن خطاب از جا برخاستند و سر عبدالله ابن حذافه را بوسیدند. پس ایمان حقیقی در وقت آزمایش استواری او فهمیده می شود.
و مؤمن میتواند برای منفعت مسلمانان از حق شخصی خود هم بگذرد. پس جسارت تنها در میدان جنگ نیست، بلکه اسطوره در دین است. بلکه بزرگترین جسارت این اسطوره در دین است. پس جسارت و اسطوره در دین نمی آید مگر با آموختن و آموزش دین صحیح و درست. پس صحابگان کرام این دنیا را در مقابل ایمان هیچ ارزش نمیدادند و راهبران مسلمانان قدر فداکاری و اخلاص را هم میدونستند و این عقل و خیرتی که الله برای بندگان عطا کرده است همراه شجاعت باشد. عبدالله یک عمل کوچکی را سبب آزادی اسیران قرار داد و این قصه برای ما آگاهی می نماید که عزت حقیقی در بندگی پروردگار است، نه در مال و ثروت و دارایی و سلطنت. رحمت الله بر عبدالله ابن حذافه السهمی باد، مردی که تاریخ نام او را با حرفهای نور نوشته است و برای تمام نسل‌های آینده صبر او، شجاعت، جسارت او را، استواری او را بیان کرده است. وقتی که عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه به مدینه برگشت، به حضور عمر ابن خطاب رضی الله عنه در آمد و تمام این سرگذشت خود را نقل کرد، از اسیر شدن، از آزمایش‌های سختی که از جانب قیصر دیده بود و استواریش در دین و از آزاد نمودن همه اسیران مسلمانان. عمر بن خطاب رضی الله عنه از شنیدن این واقعه بسیار خوشحال و شاد شد، خصوصا وقتی که اسیران مسلمانان را دیدند آزاد شده با سبب حکمت و جسارت عبدالله که در نتیجه همه آنها آزاد شدند. برای همین که عمر فاروق اعظم در میان مردم گفت بر هر مسلمان حق است که سر عبدالله ابن حذافه را ببوسد و سپس باز گفت و من اولین کسی هستم که این کار را انجام میدهم. بعد از جای برخاست و سر عبدالله ابن حذافه را بوسید. این عمل عمر ابن خطاب نشان دهنده قدرشناسی و فداکاری و اخلاص او علاوه بر این خلیفه بودنش، امیر و حاکم و راهبر و سردار بودنش، نمیخواست که کارنمایی بزرگ فراموش شود، بلکه میخواست مردم بدونند که عبدالله ابن حذافه با صبر و استواری خود سبب آزاد شدن گروه از مسلمانان از هلاکت گردید. پس عبدالله از صحابگان صادق و شجاع رسول الله بود که نامه پیامبر را به کسرای فارس رسانید بدون هیچ ترس و هراس و شاهد اجابت دعای پیامبر هم گشت که ملک کسرا پاره پاره گردید و سبب اسلام آوردن بازان و بسیاری از فارسیان یمن. حتی در اسارت روم هم از دین خود برنگشت، هرچند به مرگ چندین بارها تهدید هم شد. با حکمت و فداکاری همه اسیران مسلمانان را آزاد کرد. برای همین سزاوار ستایش مخصوص عمر بن خطاب رضی الله عنه گردید. این از قصه عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه که برای ما و شمایان می آموزاند که ایمان از جان انسان هم عزیزتر است و مؤمن در برابر باطل هیچ وقت سر خم هم نمی کند و صبر و استواری این کلید پیروزی هم هست و یک انسان صادق می تواند سرنوشت هزاران نفر را هم تغییر بدهد. عزت در اطاعت الله است، نه در قدرت و ثروت دارایی. الله سبحانه و تعالی از عبدالله ابن حذافه السهمی راضی بود و ما را از پیروان راه صحابگان گرامی قدر قرار بدهد. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیه.